بنیامین نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل در گفتگو با مارک لوین در شبکه تلویزیونی فاکس نیوز که در پایان سفرش به واشنگتن بوده گفته جمهوری اسلامی قصد محاصره و خبه کردن اسرائیل را داشته، اما او اجازه این کار را با آیت الله ها نداده. او برای نخستین بار رسما تایید کرده که کشته شدن مرموز دانشمندان هسته‌ای جمهوری اسلامی در سالهای گذشته کار اسرائیل بوده. ما ناچار به اقدام بودیم. این اقدام شبیه برداشتن 2 تومور سرطانی بود. ممکن است این سرطان بازگردد، اما حقیقت این است که اگر اقدامی صورت نگیرد، دیگر فرصتی باقی نخواهد ماند. بنابراین ما اقدام کردیم و هدف مشترک و روشنی داشتیم. تصمیم دشواری بود، اما توانستم آن را بگیرم. زیرا مدت 40 سال است که درباره این تهدید سخن گفتم و می‌دانستم اگر اکنون اقدام نکنیم، ممکن است هرگز فرصتی برای اقدام دوباره نداشته باشیم. ما آنها را به تأخیر انداختیم. اکنون می‌توانم با شفافیت بیشتری صحبت کنم. ما در طول سالهای گذشته تعدادی از دانشمندانشان را حذف کردیم. نه دانشمندان ارشد، مانند آنچه این بار انجام شد، اما به هر حال دانشمند بودند. اقدامات دیگری نیز صورت گرفت. انواع عملیات اخلالگرانه. اجازه دهید وارد جزئیات نشوم، اما به احتمال زیاد آنها را حدود 1 دهه عقب نگه داشتیم. آنها باید 10 سال پیش به جایگاهی می رسیدند که اکنون رسیدند. اما زمانی که محور مقاومت ایران را در هم شکستیم، ضربات سختی به حماس وارد کردیم. نیروهای نیابتیشان را به زانو درآوردیم. رژیم اسد را تضعیف کردیم. کل محور آنها از هم پاشید. هدف آنها این بود که با محاصره اسرائیل از طریق نیروهای نیابتی و حمله همزمان کشور ما را نابود کنند. اندازه کشور ما کوچک است. هدف آنها این بود که ما را خفه و نابود کنند. اما ما این محاصره را شکستیم. حال آنها چه کردند؟ دریافتند که تنها راه باقی مانده برای نابودی اسرائیل دستیابی سریع به سلاح هسته‌ای است. آنها اورانیوم غنی شده در اختیار داشتند، اما به سلاح نیاز داشتند. اورانیوم غنی شده مانند باروت است، اما آنها به گلوله و مکانیسم شلیک آن نیاز داشتند. و این همان چیزی است که به آن سلاح سازی می‌گویند. پس از سقوط حزب الله و فروپاشی محور به سرعت به سوی ساختن سلاح حرکت کردند. ما این روند را مشاهده کردیم و گفتیم طی 1 سال آینده آنها به بمب اتم دست خواهند یافت و از آن استفاده خواهند کرد. برخلاف سایر قدرت‌های هسته‌ای، آنها واقعاً از چنین سلاحی استفاده خواهند کرد و ما را نابود خواهند ساخت. ما 30,500 سال تاریخ ملت یهود را طی نکردیم. این سیر تاریخی عظیم که طی آن سرزمین خود را از دست دادیم، میان ملت‌ها پراکنده شدیم، تبعیدیان را بازگرداندیم و استقلال خود را در سرزمین نیاکانمان بازسازی کردیم که اکنون همه چیز به دست آیت الله‌هایی پایان یابد که شعار مرگ بر اسرائیل و مرگ بر آمریکا سر می‌دهند. آنان می‌خواهند ما را نابود کنند تا بتوانند خاورمیانه را تصرف کرده و سپس به سراغ دیگران بروند. ما اجازه نخواهیم داد چنین چیزی رخ دهد. نخست وزیر اسرائیل همچنین از موضع آقای ترامپ در برابر تهران تمجید کرد. او گفت که همیشه فکر می‌کرده جمهوری اسلامی باید به زباله‌دان تاریخ سپرده شود. او گفته فکر نمی‌کند روسیه خواهان کمک به جمهوری اسلامی باشد. ایران طوری دیده میشد که انگار قدرت آینده است. حکومت سختگیری دارد و در منطقه نفوذ کرده است. من اینطور فکر نمی کردم. من جمهوری اسلامی را نماد گذشته‌ای تاریک و خشن می دیدم. یک گذشته اسلامگرایانه و بنیادگرایانه قرون وسطایی که فقط می خواست ما رو به عقب ببره. هم عربها را عذاب میداد، هم خود مردم ایران را. مردم را دار میزد. زنهای جوان و شجاع ایرانی را در خیابانها میزد و میکشت فقط چون موهای آنها بیرون بود. این یه حکومت وحشتناک است. من هیچ وقت آینده‌ای براش ندیدم. فکر میکردم باید به زباله‌دان تاریخ سپرده شوند. برای همین وقتی با ترامپ روبرو شدم، نگاهش برام خیلی تازه و متفاوت بود. گفت نباید با این قلدرها و هیولاها معامله کنیم. من مطمئن نیستم که روسیه به کمک آنها شتافته باشد. در واقع
هیچ کس به یاریشان نیامد. این یکی از نکات شگفت‌انگیز این رویداد بود. آنها مطمئن بودند که اگر وارد جنگ با ما شوند، فراموش نکنید که آنها تهدید به نابودی ما کرده بودند. این ما نبودیم که آغازگر نزاع بودیم. آنها بودند که می‌گفتند مرگ بر شما، ما شما را نابود خواهیم کرد. می‌گفتند ما ملت شما را نابود می‌کنیم، کشور شما را نابود می‌کنیم. طبیعتاً می‌شود منتظر ماند و گفت شاید این کار را بکنند، شاید نکنند. اما من گفتم آنها این کار را خواهند کرد و همزمان گفتم آنها موفق نخواهند شد. من به این نتیجه رسیدم که پیوند تسلیحات هسته‌ای با یک رژیم اسلامگرای تندرو بزرگترین خطری است که اسرائیل و جهان با آن مواجهند. زیرا این رژیم‌ها در استفاده از سلاح‌های کشتار جمعی به اندازه قدرت‌های دیگر خویشتن‌دار و محاسبه‌گر نیستند. این تهدیدی بزرگ است. برای ما، برای غرب، برای ایالات متحده. کشوری که آنان از آن نفرت دارند. در نگاه آنها، آمریکا شیطان بزرگ است و ما شیطان کوچک. چگونه است که برخی رسانه‌ها و افراد هنوز از این رژیم دفاع می‌کنند؟ نمی‌توانند اینقدر نابینا باشند. پس آیا انگیزه‌ای پنهان در کار است؟ این رژیم آشکارا قصد نابودی شما را دارد. صراحتاً این را اعلام کردند. آنها آمریکایی‌ها را کشتند. تلاش کردند ترامپ را ترور کنند. پرچم آمریکا را به آتش کشیدند. سفارت‌های شما را بمباران کردند. آقای نتانیاهو در بخش دیگری از این گفتگو به طور مشخص توافق احتمالی مد نظر او رو میان تهران و واشنگتن چنین توصیف کرده. گفته که بدون موشک بالستیک، بدون غنیسازی، موشک‌های بالستیکی که میتونن داشته باشن باید بردشون بیش از 300 مایل که میشه حدود 480 کیلومتر نباشه و بدون محور ترور. این رو یادتون باشه. واشنگتن پست که روزنامه‌ای است به هر حال مشهور است به نزدیک بودن به حزب دموکرات در آمریکا، امروز مقاله‌ای منتشر کرده، گزارش اختصاصی، و گفته که انتظار میره مذاکرات میان تهران و واشنگتن برای رسیدن به یک توافق هسته‌ای به زودی اثر گرفته بشه و بعد نقل قول هایی رو منتشر کرده از واشنگتن پست، به درستی البته، از مقامات حکومت اسلامی از جناح‌های مختلف که میگن باید مذاکره کرد. اما سوال اینجاست که با توجه به مواضعی که شنیدیم و با توجه به آنچه آقای نتانیاهو در واشنگتن گفته، آیا چنین مذاکره‌ای از اساس ممکن خواهد بود یا نه؟ با سعید قاسمی نژاد صحبت بکنیم، مشاور ارشد بنیاد دفاع از دموکراسی ها. وقت شما در نیویورک بخیر آقای قاسمی نژاد. به گزارش واشنگتن پست اشاره کردم در پس آنچه که آقای نتانیاهو گفت. به نظر شما آیا اظهارات آقای نتانیاهو به نوعی موضع تازه دولت ایالات متحده هم هست در برابر ایران؟ این موضع نتانیاهو بسیار مشخصه. شما در مورد جمهوری اسلامی الان 3 گزینه وجود داره. یکی این هستش که همین جمهوری اسلامی رو به همین شکلی که هست پروبالش رو بچینند، حالا خامنه‌ای هم اونجا باشه، در بحث هسته‌ای پروبالش رو بچینند، در بحث موشکی، در بحث منطقه‌ای، یعنی هم گروه‌های تروریستی هم سیاست منطقه‌ایش. یک گزینه دیگه اون چیزی هستش که کسانی در درون حکومت مثل روحانی، مثل غالیباف، مثل پزشکیان و ظریف و اینها میخوان که اینها به دنبال این هستن که یک جوری خامنه‌ای رو حذف بکنن، سرش رو حذف بکنن و بعد بیان به قول معروف یک پوست اندازی بکنن. کمی جمهوری اسلامی باشه حالا متفاوت، با غرب به یک توافقی برسن، خیلی کاری به کار اونها نداشته باشن و غرب هم کاری به کار اونها نداشته باشه. گزینه سوم گزینه تغییر رژیم هستش. خب نتانیاهو به نظر من بار پیش هم خدمتتون بودم، این رو گفتم، به نظر من دولت نتانیاهو به صورت مشخص به تغییر رژیم فکر میکنه. گزینه محبوبشون هست، به دنبال این هستش که دولت آمریکا رو هم راضی بکنه و در بحث تغییر رژیم هم شما اگر سخنان دولت نتانیاهو رو خودش رو مقامات کابینه‌اش رو نگاه بکنید، پیام‌هایی که میدن، نشانه‌هایی که میدن، به دنبال این هستن که جمهوری اسلامی بره، در ایران یک دولتی که
مورد حمایت مردم باشه، با تاریخ و پیشینه و تمدن ایران سازگار باشه، به قول معروف یک دولت ملی در ایران سر کار بیاد و بتونه با دولت جدید در ایران به دلیل سابقه تاریخی، به دلیل موقعیت استراتژیکش، به دلیل اون چیزی که به هر حال بایسته های ژئوپلیتیک منطقه است، با دولت اسرائیل یک رابطه استراتژیک داشته باشه، مشابه و نزدیکتر از اون چیزی که در دوران شاه فقید وجود داشت. این خواست دولت نتانیاهو است به نظر من، و به نظر من اون جریان ملی در ایران که رهبریش هم شاهزاده رضا پهلوی هستش بسیار نقش مهمی بازی کرده در اینکه اسرائیلی‌ها متوجه بشن اولا بین تفاوت ملت ایران با جمهوری اسلامی و اینکه آن گزینه‌ای که برای منطقه، برای ایران و برای اسرائیل خوب هست نه تجزیه هستش نه چیز دیگه، یک احیای دولت ملی در ایران هستش. امریکایی‌ها خب وضعیتشون متفاوت هستش. من اینو هم باز قبلا در همین برنامه شما چندین بار گفتم. ترامپ حرفایی که میزنه، ترامپ آدمی هستش که به هر حال بسیار به قول این کار اغراق میکنه، وقتی چیزی خیلی اغراق میکنه. اما شما به روند سخنانی که میگه نگاه بکنید. اون چیزی که در سخنان ترامپ مشخص بوده همواره این بوده که دو گزینه خیلی پیش روش بوده. یکی این که جمهوری اسلامی به زبون خوش مثل بچه آدم این چیزهایی به که ترامپ میگه تحویل بده و یک توافقی برسن. اگر تحویل نداد گزینه نظامی رو عملی خواهد کرد. اون چیزی که به نظر من مهم هست و در این روند باید نگاه کرد این است که در ذهنیت ترامپ گزینه تغییر رژیم هم کم کم تبدیل به یک گزینه شده. یعنی اون سخنی که ترامپ قبل از اون آتش بس گفت که حالا خب یه خیلی دفعه خیلی خوشحال شدن بعدش خیلی ناامید شدن، اون رو به اون صورت اغراق شدهش رو شما توجه نکنید. اما به این باید توجه بکنید که فراتر از این دو گزینه‌ای که همواره در ذهنش بوده، یک گزینه سوم هم الان کنار ذهنش هست. همچنان اون دو گزینه به گمان من برای خود ترامپ گزینه‌هایی هستن که گزینه به قول معروف دامیننت آپشن هستن. حالا وظیفه نیروی ملی در اینجا چی هستش؟ وظیفه نیرویی که منافع ملی ایران رو میخواد، به دنبال بهروزی ملت ایران هستش. خب اگر این خامنه یک حکومت جمهوری اسلامی ضعیف بمونه که این که سودی برای ملت ایران نداره، زیان داره برای ملت ایران. در داخل سرکوب میکنه، در خارج هم امتیاز میده، آب میفروشه مثل خطر رو فروخت، خلیج فارس رو میفروشه، جزیره رو میفروشه. گزینه پوست‌اندازی هم این که حالا چه میدونم ظریف بیاد، نمیدونم فائزه هاشمی بیاد، روحانی بیاد، سید حسن خمینی بیاد، این هم که برای ملت ما منفعتی نداره. یک سری اولیگارک فاسد بیان مملکت رو غارت بکنن، تنها چیزش این باشه که خب خیلی کاری به کار بقیه نداشته باشن، تو سر ملت بزنن. گزینه سوم هست که برای ملت ایران منفعت داره. وظیفه نیروی ملیگرا، وظیفه نیروی ایرانگرا این هستش که الان همونطور که در اسرائیل تونسته این رو تبدیل به گزینه‌ای بکنه که اونها هم منفعت خودشون در اون می‌بینن، در ایالات متحده هم بتونه همین کار رو بکنه. اون چیزی که وظیفه نیروی ملیگرا نیست این هستش که بیاد بگه آقا ملت ایران و دولت ایران یکی هستند، ما در این درگیری که هست کنار جمهوری اسلامی نیستیم. این کسانی که این حرف میزنن اینها ملی نیستن، اینها خائن به ایرانند و اینها کنار جمهوری اسلامی ایستادن. حالا هر اسمی خودشون داشته باشن، نمیدونم برنده جایزه حقوق بشر، گروه فلان، سازمان بهمان. این وظیفه نیروی ملی در شرایط فعلی این هستش که در خارج کشور گزینه این که جمهوری اسلامی باید برود و جایگزین اون باید یک حکومت ملی در ایران باشد، ملی و دموکراتیک. همون که شاهزاده رضا پهلوی میگن به مردم ایران خودشون آینده خودشون نوع نظام آینده رو انتخاب بکنن. این است که ما در خارج کشور این رو جا بندازیم. در داخل کشور هم اون اتفاقی باید بیفته این هستش که نیروهای ملی باید بتونن به ملت اعتماد به نفس بدن، باید بسیج بکنن برای اینکه مردم صدای خودشون رو بلند بکنن. بله.
صدای مردم اگه بلند نشه، تمام این جریان‌هایی که وابسته به جمهوری اسلامی هستن، چه از اصولگرا، چه از اصلاح طلب، چه جریان‌های طرفدار روسیه، چه جریان‌های طرفدار قطر، خواهند اومد و صدای مردم ایران رو تحریف خواهند کرد. سازماندهی در داخل کشور برای اینکه در همین هفته‌های آینده صدای مردم بلند بشه، این هم یک وظیفه مهم نیروی ملی در ایران هست. آقای قاسمی نژاد، اتفاقا می‌خواستم همین ازتون بپرسم. دیروز هم آقای نتانیاهو در گفتگویی که با نیوزمکس داشت منتشر شد، در واقع صحبت از این کردن که تغییر حکومت در ایران از طریق مردم اتفاق خواهد افتاد. که تصور بکنیم هزاران سرباز، این عبارات ایشون هست، اسرائیلی یا آمریکایی، پای خودشون رو در واقع چکمه‌های خودشون رو می‌گذارن در سرزمین ایران و میرن آنطور که در افغانستان یا عراق تغییر حکومت را آوردن اتفاق میفته. گفتش که این اتفاق نخواهد افتاد. در نتیجه اولا دیده می شود آقای نتانیاهو و موضع دولت اسرائیل موضع پایه‌شون همیشه براندازی حکومت بوده، همیشه علیه جمهوری اسلامی حرف میزنن، اما به نظر میرسه حالا فعالتر شدن، به اون سو دارن میرن. آنچه که در داخل اتفاق میفته هنوز گنگ، مشخص نیست کدام اتفاق قرار هست باعث سرنگونی جمهوری اسلامی شود، کدام اتفاق است که مد نظر دولت‌های در ذهن این کدام سناریو در ذهن مثلا آقای نتانیاهو هست که باعث سرنگونی حکومت می شود. این هنوز مشخص نیست. من فکر می‌کنم که آقای نتانیاهو که خیلی صریح داره میگه که مردم باید بیان، ما اون کاری که خارجی ها میتونن بکنن فشار روی حکومت هستش. شما ببینید در همین جنگ 12 روزه بله، اهدافی که هدف قرار گرفتن و هر چقدر که ما ادامه پیدا کرد، یعنی بعد از اینکه مسئله هسته‌ای و مسئله موشکی رو به نظر خودشون تا یه حد زیادی حل کردن، به کدوم سمت رفتن؟ به سمت زدن اهدافی که اینها دستگاه سرکوب هستن. بله. یعنی سارالله که کاری به اسرائیل نداره مستقیما، سارالله مسئول امنیت سرکوب تهران هستش، فراجا که کاری به اسرائیل نداره مسئول سرکوب در تهران هستش. شما وقتی که اون اهداف رو نگاه میکنید، خب میتونید ببینید که اون چیزی که مد نظر اینها تا یک حد زیادی هست این هستش که اگر که دستگاه سرکوب در ایران تضعیف بشه، یعنی فشار حداکثری، این فشار حداکثری اقتصادی هست، فشار حداکثری نظامی هست، فشار حداکثری عملیاتی هستش که بهش میگن کوورت اپریشن، عملیات پنهان. مردم ایران بتونن فضا برای اونها باز بشه که بتونن بیان در واقع خودشون تکلیف جمهوری اسلامی رو مشخص بکنن. و این کاری هستش که میگن کسانی که واقعا میگن که ما منفعت ملی ایران مد نظرمون هست، بازگرداندن شکوه ایران مد نظرمون هست، تمرکز همه ما باید روی این باشه که کمک بکنیم که در این هفته ها و ماه های آینده شرایط فراهم خواهد بود. همین الان جمهوری اسلامی 1000 مرتبه از پیش از جنگش ضعیف‌تر هستش. فرایندی که ادامه خواهد داشت این هستش که جمهوری اسلامی دستگاه سرکوبش بیشتر هم تضعیف خواهد شد. اما اون چی که باید از داخل کشور اتفاق بیفته این هستش که مردم باید نشون بدن که میخوان جمهوری اسلامی رو سرنگون کنن. اون چیزی هم که گروه‌های سیاسی هستش، گروه‌های سیاسی باید این تفاوت بین ملت ایران و جمهوری اسلامی رو به روشنی نشون بدن. اون گروه سیاسی که میاد میگه که وای الان نمیدونم برادران پاسدار دارن حرف میشن، این زیرساخت، این نمیدونم سلامی و فلان، اینها تبدیل شدن به زیرساخت‌های کشور. یک سری آدم جنایتکار فاسد قاتل اینها رو به عنوان که اینها زیرساخت‌های کشور هستن. همین در زندان اوین که به عنوان بهونه اینها پیدا کرده بودن، شما الان عکس‌ها در اومده هر چی قاتل و شکنجهگر اونجا کشته شده، خود جمهوری اسلامی میگه. بعد یک عده از اینا رو افتاده بودن که جنایت جنگی شده، ما باید به اسرائیل رو ببریم دادگاه، به عنوان نمیدونم فعال حقوق بشر رو برنده جایزه صلح فلان و بهمان اینا. وظیفه نیروی ملی الان در خارج کشور این هستش که این مرز بین جمهوری اسلامی و ملت ایران رو روشن بکنه. این جنگی که هستی بوده و تداوم هم خواهد داشت و تداوم داره، جنگی هستش که جمهوری اسلامی تحمیل کرده. مهمترین جنگی که الان در ایران در جریان هستش جنگ بین جمهوری اسلامی و ملت ایران هستش. کسی که کنار جمهوری اسلامی نیسته کسی هستش که دشمن ملت ایران هستش.
این رو با 1000 تا ضرب و زور ملیگرایی فیک و اینها نمیتونن در واقع کلاغ رو رنگ کنن به عنوان قناری به ملت. خیلی آگاه هستن. آقای قاسمی نژاد، به مردم اشاره کردید و گروه‌های سیاسی. اگر که اجازه بدید کمی دقیق بشیم. به هر حال چیزی که الان ما می‌بینیم با وجود اینکه هیچگاه این اتحاد در بیرون از ایران علیه جمهوری اسلامی وجود نداشته، میان دولت‌های مختلف اروپایی‌ها مواضعی می‌گیرن که قبلا نمی‌گرفتن، روی این فکر می‌کنم اتفاق نظر وجود داره. اما و بعد همونطور که شما فرمودین دستگاه‌های سرکوب نظام سرکوب شدن، فرماندهان ارشد حکومت در کمتر از 3 ساعت از بین رفتن. یکیشون میگفتش که تعداد آدم‌هایی که ما از دست دادیم در چند ساعت برابری میکند با تعداد فرماندهانی که ما در 8 سال جنگ از دست دادیم. در این تردیدی نیست، اما اتفاقی که در داخل داره میفته، مردم انگار چیزی کم هستش. مردم باید چه بکنن الانی که آقای نتانیاهو میگوید مردم ایران باید تغییر رو بیارن، جمهوری اسلامی جاش زباله‌دان تاریخ است، هیچگاه به این صراحت ما نشنیده بودیم. در پایان حرفاش آقای نتانیاهو علنا از خاورمیانه جدیدی صحبت میکنه بدون جمهوری اسلامی. ولی مردم باید چه بکنن؟ مردم چه بکنن؟ برای اینکه مردم تلفن میزنن میگن ما سرکوب میشیم، کتک میخوریم، پول نداریم، آب نداریم، برق نداریم، از کار ما رو اخراج میکنن. پاسخ شما به مردم و توصیه‌تون چیه؟ من فکر میکنم که شاهزاده رضا پهلوی اون پلن 5 گانه‌ای که مطرح کردند و دارن پیگیری میکنن داره به خوبی پیش میره، یک نقشه راه بسیار روشنی هستش. اون پلن 5 گانه چی هستش؟ فشار حداکثری روی جمهوری اسلامی. یعنی ایشون خودشون متاسفانه بخش اعظم فعالیت‌ها رو الان ایشون دارن انجام میدن. یعنی این گروه‌های سیاسی به هر حال باید نقش بیشتری بازی بکنن. منتها اون چیزی که ما می‌بینیم هستش که بخش اعظم فعالیت‌ها رو شاهزاده رضا پهلوی و تیمی که اطرافشون هستن دارن انجام میدن. در بحث فشار حداکثری، به هر حال تمام این دیدارها در روی پرده، پشت پرده، فشار بر جمهوری اسلامی الان بسیار زیاد هست. دیگه فشار حداکثری در تاریخ جمهوری اسلامی بر جمهوری اسلامی اینطور نبوده. فکر می‌کنم این با ارزیابی درستی هست، نه؟ در بحث حمایت حداکثری به هر حال باز گفتگوها، فعالیت‌ها، هم اون چیزهایی که به هر حال داخل احتیاج دارن، همه چیز رو به هر حال نمیشه گفت. در خارج کشور به هر حال شما می‌بینید که همونطور که گفتیم هم فشار بر جمهوری اسلامی بیشتر شده، هم به هر حال زبان به حمایت مردم بسیار گشوده‌تر شده در این دولت‌های خارجی. در بحث ریزش حداکثری به هر حال یک پلتفرمی درست شده، یک تعداد زیادی پیوستن، یک تیمی اون پشت هست که داره اینها رو بررسی میکنه، در واقع پالایش میکنه و یک دیتابیس بسیار خوبی وجود داره از نیروهایی که در بخش‌های امنیتی هستن، در بخش‌های نظامی هستن، در بخش‌های مختلف دولتی هستن و این روز به روز هم داره در واقع داده ها بیشتر میشه. در بحث در واقع اون چیزی که بسیج حداکثری در داخل و در خارج، در داخل به هر حال در حوزه اون چیزی که حالا بهش میگن سلول‌های انقلابی فعالیت‌های بسیار خوبی شده. در خارج در بحث بسیج کردن چه ایرانیان خارج کشور، به هر فعالیت‌هایی که الان داره میشه فعالیت بسیار موثری هستش. و این کنفرانس همکاری ملی که در انتهای جولای برگزار خواهد شد، در تداوم اون چیزی که در نشست مونیخ بود، این بار بسیار گسترده‌تر، گروه‌های بیشتر، و در بحث اون چیزی که به عنوان پروژه شکوفای ایران ستون پنجم فعالیت‌هایشون، برای اینکه یک پلن، یک برنامه و تصویری از آینده ایران هم به مردم داخل، هم به ایرانیان خارج و هم به غیر ایرانی ها داده بشه. در اون فعالیت بسیار خوبی شده. یک کنفرانس پیشتر بود، بخش اول رونمایی شده، الان برنامه 100 روز نخست رونمایی خواهد شد. خب من فکر میکنم که در تداوم همین مسیر اون چیزی که باید انجام بشه این هستش که خب به هر حال یک جنگی بوده، مردم شوکه شدند، الان باید گام به گام رفت به این سمت که مردم اعتماد به نفس خودشون رو پیدا بکنن. و من اون چیزی هم که تا جایی که میدونم برای اون هم یک برنامه تدوین شده
ارائه خواهد شد، اجرا خواهد شد. ولی نهایتاً این هستش که این کاری نیستش که فقط یک نفر شاهزاده رضا پهلوی و تیم اطرافش بتونه تنهایی بکنه. چهره‌های برجسته فرهنگی و هنری، گروه‌های سیاسی، همه اینها باید بیان پشت این که این فرایند گام به گام از اینجایی که ما هستیم تا اون لحظه‌ای که به قول معروف اون میدان میلیونی تشکیل بشه و جمهوری اسلامی ساقط بشه، این فرایند گام به گام باید هر گام همراه همین رو پیش ببریم. این که اگر بخوایم یعنی در واقع کنار بشینیم و خب این رو انجام بدیم، نهایتا همونطور که همه گفتن، خود شاهزاده رضا پهلوی گفته، دیگران هم همه گفتن، آقا این نهایتا جمهوری اسلامی رو ملت ایران باید بندازن. همه میتونن بیان کمک بکنن، دولت‌های خارجی، سازمان‌های خارجی، احزاب سیاسی، گروه‌ها، افراد. منتها نهایتا این یک اراده ملی منجر به این خواهد شد که جمهوری اسلامی سرنگون بشه. من یک نکته ایران بگم، خیلی زیاد حرف زدم. من میشنوم که بعضی وقتا میگن جمهوری اسلامی رفتنی است. حتما بله، خود جمهوری اسلامی به حکم تاریخ نهایتا رفتنی خواهد بود، اما بسته به این داره که ما چیکار بکنیم. شما در عراق بعد از اون جنگ اول خلیج فارس به حال این دولت صدام هم تحت فشار بود، منتها همونجا وایساده بود به این دلیل که به هر دلیلی انشالله نمیخوایم وارد دلایل اون بشیم، اما اگر ما خودمون نیاییم به میدان نیاییم، این نخواهد بود که جمهوری اسلامی خودش خوش بشه بیفته. که شرایط رو شاهزاده رضا پهلوی به عنوان کسی که برای رهبری این انقلاب ملی و گذار وارد میدون شدن برنامه دارن فراهم میکنن. یعنی بحث این پلتفرم در واقع ریزش که انقدر ازش استقبال شده، خب این باید به ملت ما این اطمینان رو بده که وقتی که زمانش برسه که به میدان بیان، در درون دستگاه‌های دولتی و امنیتی و اینها کسان بسیاری هستن که همدل اونها هستن، اونها وارد عمل خواهند شد. منتها نهایتاً بستگی به این داره که ما بتونیم این کار رو بکنیم و برای اینکه این کار رو بکنیم رابطه بین رهبر و ملت هم رابطه ای نیستش که رهبر یک دفعه بیاد بگه که ملت فردا بیاید تو خیابون. به هر حال رهبر یک کاری میکنه، فعالیتی میکنه، چیزی نشون میده، یک گام هم باید از اون سو ببینیم. یعنی به فرض اگر که ما حاضر نباشیم بیایم روی پشت بوم ها، از پشت پنجره ها در شهرهای بزرگ کشور صدای خودمون رو بلند بکنیم و اگر ما این گام رو نخواهیم برداریم، خب گام بعدی رو که بسیار دشوار هستش که بشه فراخوان داد که بیاییم مثلا یک کار بزرگتر انجام بدیم. آقای قاسمی نژاد، دقیقاً سوال من همینجاست. فکر می‌کنید از میدان میلیونی صحبت کردید، میدونم از اون واژه‌ای هست که همیشه ازش یاد شده و نقش مردم در یک تحول عظیم اجتماعی که منجر به سرنگونی حکومت اسلامی میشه. فکر میکنید در حال حاضر به خاطر اینکه این انگار به یک دور باطل تبدیل شده، وقتی که از مردم میپرسیم مردم میگن چرا مردم نمیان تو خیابون، خود مردم میگن چرا مردم نمیان تو خیابون، فکر میکنید این رخوت، این بنبست چه چیزی مانع از تشکیل آن میدان میلیونی شده وقتی که به گواه تاریخ، به گواه تحلیلگران، به گواه پژوهشگران، به گواه دولت‌ها جمهوری اسلامی در ضعیف‌ترین حالت ممکنشه؟ جمهوری اسلامی در ضعیف‌ترین حالت ممکنشه، اما به نظر من دستگاه سرکوبش هنوز به قدر کافی تضعیف نشده. یعنی دستگاه سرکوبش میتونه خیلی بیشتر از این تضعیف بشه و تضعیف خواهد شد در هفته‌ها و ماه‌های آینده. اون چیزی که از سمت ملت ایران مهم هست که نشون بدن این هستش که با فرایند ساقط کردن جمهوری اسلامی همراه هستن، برای اینکه اگر سکوت باشه خب دیگران این فضا رو پر خواهند کرد. میشه کسی نمیگه که از همین لحظه اول میلیونی بیایم تو خیابون. بله. منتها میشه که صدای خودمون رو بلند بکنیم، که بلند کردن صدا نمیدونم در پشت پنجره، در پشت بام، که هزینه‌اش با به خیابون رفتن یکسان نیست. خب اون گام رو اگر که ما برداریم بعد میتونیم بریم به سمت گام‌های بعدی. مهم هم اصلا ممکنه یه عده بگن آقا این نمیدونم خیلی رادیکال نیست فلان، ما می‌خوایم کارهای خیلی رادیکال‌تر بکنیم. اونهایی که میخوان کارهای رادیکال‌تر بکنن منتها چرا یک چنین کاری مهمه؟ به این دلیل که مردم ببینند که اولا چقدر تعدادشون زیاده. یعنی اگر شما در شهرهای بزرگ کشور
در روزهای مشخص ببینید که فضای کشور رو این صدای اعتراض برمی‌داره. خب این برای خود مردم بسیار مهمه. اون حامیان جمهوری اسلامی که الان واقعا در وضع ما این رو می‌بینیم که در چه وضعیت لرزانی هستن. اون حامیانی که روز به روز داره کوچیک‌تر میشه، وقتی ببینن که اینقدر تعداد مخالفینشون زیاده و این مخالفین دلیر هستن، میان در حال این ریسک رو میکنن، صداشون میبرن بالا، ریزش اونها تسریع میشه. در فضای بین المللی کسانی که الان میگن خب چرا به هر حال جمهوری اسلامی که الان تأسیس شده چرا مردم کاری نمیکنن، خب لابد جمهوری اسلامی رو میخوان دیگه. اونها هم خواهند دید که نه خیر، این دروغ هایی رو که تحویلشون داده میشه خواست مردم ایران نیست، مردم ایران جمهوری اسلامی نمیخوان. و از اون طرف هم برای رهبری انقلاب یعنی شاهزاده رضا پهلوی ایشون هم میبینه که به هر حال مردم این گام رو برداشتن، ایشون میتونه گام بعدی رو هم برنامه‌ریزی بکنه. این به نظر من اهمیت این که چرا باید یک چنین فعالیتی کرد در این هستش. به هر حال مثلا خودتون به درستی هم اشاره کردید، مثلا روایت قالیباف رو که از جنگ میخونیم گفتش که اینها آمدن فرماندهان ارشد رو زدن، دنبال مقامات اصلی بودن براندازی بکنن و انتظار داشتن مردم به خیابونها بیان و این تحلیلشون اشتباه بودش. این همونطور که شما هم گفتین ببینید این کسی انتظار نداره که وسط جنگ مردم بیان تو خیابون. من نمیدونم، خواستم همین رو بپرسم ازتون. مگه کسی وسط جنگ میاد تو خیابون تظاهرات بکنه؟ اون تا تبلیغی که اینها میکنن این هستش که ببینید مردم ساکتن، مردم اومدن پشت ما. این رو باید در فضای بین المللی شکست و این رو بنده و شما از خارج کشور نمیتونیم بکنیم، بلکه ما هرچی بگیم میگن آقا شما که خارج کشور هستید، صدایی از داخل چرا نمیاد؟ این رو در داخل کشور باید شکست و یک راه میگم که کم هزینه ترین راهش هم این هستش که خب از روی پشت بام ها صدای خود رو بلند کنیم به شکلی که جمهوری اسلامی نتونه این کار بکنه. و پاسخ شما آقای قاسمی نژاد به انتقادهایی که مثلا میشود بسیار در شبکه‌های اجتماعی، چرا جدیداً مردم هم در ایران یاد گرفتن به آقای نتانیاهو میگن بیبی، چرا بیبی کار را تمام نکرد، چرا خامنه‌ای رو نکشت، چرا ترامپ آتش بس اعلام کرد، چرا ترامپ مانع از قتل خامنه‌ای شد؟ اینکه بار اون مسئولیت تغییر رو این دسته روی دولت‌های خارجی میدونن، پاسخ شما چیه؟ ببینید چرا ترامپ، چرا بیبی به قول معروف کار رو تمام نکرد، چرا نرفت تعداد بیشتری از دستگاه سرکوب رو بزنه؟ برای اینکه ترامپ جلوش رو گرفت. خیلی ساده و سریع. خب میگن چرا این کارو کرد؟ چرا ترامپ یه حالت طلبکار هم هستیم ظاهرا نظر. برای اینکه ترامپ به هر حال اگر که اون مسیر پیش میرفت، کنترل این از دست دولت آمریکا خارج بود. دولت آمریکا به هر حال میخواد در آینده ایران، من سری قبلم که پیش شما بودم میگفتم، دولت آمریکا میخواد که در آینده ایران چه اتفاقی میفته نقش موثر داشته باشه، کنترل بکنه. در اون شرایط در کنترل نبودش. الان به هر حال مشغول گفتگو و اینها هستن با هم برای اینکه ببینن چه اتفاقی بیفته. آیا نتانیاهو ترامپ رو راضی کرده که جمهوری اسلامی باید بره؟ من نمیدونم. به هر حال باید نشانه ها رو دید. منتها دلیلش اینه، منتها اگر ملت ایران که منفعل نیستن، که ملت ایران یک عامل مهم هستن این وسط. ملت ایران اگر که به صحنه بیان، دیگران نمیتونن براشون تصمیم گیری بکنن. ببینید در دوره بایدن، خب این رو من دیگه از نزدیک دیدم، در دوره بایدن حضور ملت ایران در خیابان‌ها باعث شد که دولت بایدن از اون به بعد اصلا دیگه این بحثه که با یه معامله‌ای با جمهوری اسلامی اینا بکنیم دیگه خیلی جدی نگرفت. یعنی حالا به جمهوری اسلامی خیلی فشار خاصی هم نیاورد، اما اون برنامه‌ای که آقای معلی و اینها داشتن که هر جوری هست همه چیز رو بدیم به جمهوری اسلامی بره، دیگه در دولت بایدن خیلی پیش نرفت. حضور مردم بود که این کار رو کرد. و الان هم هر وقت که ملت به خیابون‌ها بیان، اون رو آینده ایران رو با اراده خودشون رقم خواهند زد. اگر هم به خیابون‌ها نیان، دیگران آینده رو برای اونها رقم خواهند زد. این که حالا چطور باشه چطور نباشه اون دیگه یه بحث دیگه‌ایه. منتها مردم در اون نقش زیادی
نخواهند داشت. بله آقای قاسمی نژاد، سوال آخرم هست، معذرت میخوام خیلی هم طولانی صحبت کردیم ولی بسیار جالبه. شما به گروه‌های سیاسی اشاره کردید به عنوان یکی از فاکتورهای مهم در این تغییر. مردم هم مدام سوال میکنن گروه‌های سیاسی چه کار میکنن، چه کسی قرار هست اون به قول موبیلیزیشن یا بسیج افکار عمومی، بسیج مردم رو انجام بده. نقش گروه‌های سیاسی الان باید چه باشه، به ویژه در خارج از کشور، چون گروه‌های سیاسی داخل اگر ملی باشن، میهنی باشن، سرکوب میشن، اگر نمیشن آقای موسوی در بهترین حالت ممکن. این مهمترین نقششون اینه که حمایت کنن از شاهزاده رضا پهلوی، سازماندهی بکنن خودشون. الان یک سری گروه‌های سیاسی هستن که هم در خارج و هم در داخل سازماندهی کردن. در حال ما اون رو میبینیم. منتها انتظار این هستش که خب گروه‌های سیاسی بیشتر بتونن این کار رو بکنن. به هر حال بتونن اگر که میگن در فردای ایران میخوان نقش بازی بکنن، میگن که فردای ایران یک فردای متکثر باید باشه، همه نقش داشته باشن، حضور داشته باشن و اینها. خب شما به هر حال باید سازماندهی بکنی، عده داشته باشی، توان داشته باشی، در تعیین سرنوشت ایران نقش داشته باشی. این که نمیشه که شما بگی که آقا مثلا شاهزاده رضا پهلوی این کارا رو بکنه، بعد ما بیایم مثلا بعد بشینیم کنار، ما بیایم اینجا نقش بازی بکنیم. الان وقتش هستش که سازماندهی بکنن. چه کارهایی میتونن بکنن؟ در داخل سازماندهی بکنن، در خارج کشور بتونن در این فشار حداکثری، حمایت حداکثری نقش بازی کنن. برای هر جایی که در جاهای مختلف در خارج هستن بتونن با این مقامات ارتباط برقرار کنن. یکی از اینا که میگن اصلا ما با خارجی‌ها حرف نمیزنیم فلان اینا. شما چه گروه سیاسی هستی که با خارجی‌ها حرف نمیزنی؟ این برخی از این آدم‌های جمهوری اسلامی که میگن مذاکره نمی‌کنیم فلان و امان. در فضای داخلی، یعنی در همین رسانه‌ها به استفاده از مثلا من و تو، رسانه‌های دیگه، بتونن گفتمانی که شاهزاده رضا پهلوی در حال یک پلن خیلی مشخصی گذاشته، بتونن از این دفاع بکنن، بتونن این رو جا بندازن پیش مردم، نه اینکه بیان کامل برعکس اون حرف بزنن بعدم بگن نه خیلی ما خیلی هم طرفدار ایشون هستیم. یعنی به قول معروف باید یار شاطر باشن، نه بار خاطر. هر قدر که بیشتر توان خودشون رو اضافه بکنن، سازماندهی بکنن، میتونن که هم به انقلاب ملی کمک بکنن. همین که آقا این دموکراسی که میگین، خب دموکراسی فردا اگر میخواد شکل بگیره، این احزاب باید حضور داشته باشن، بتونن بسیج بکنن دیگه. احزابی که نمیدونم 2 نفره و 3 نفره باشن، اگر فردا مثلا تلویزیون اکس آقای وای و خانم زد رو مثلا دیگه دعوت نکنه، کلا محو بشن، خب این احزاب که فردا در ایران هم نمیتونن. همینو می‌خواستم بپرسم، چقدر دولت‌های خارجی اصلا حساب می‌کنن روی این گروه‌های سیاسی؟ به هر حال ما مورد افغانستان سال 2001 رو داشتیم که گروه‌های مختلفی رو ائتلاف کشورهای متحد آمریکا جمع کردن، گروه روم، پیشاورها، گروه جبهه شمال، گلبدین حکمتیار و امثال همه اینها رو در یک کنفرانس جمع کردن و اینها همه با هم نتیجه گرفتن برای آینده افغانستان. در واقع این تعامل بود که اون تغییر رو به هر حال ایجاد کرد. تا چه اندازه اون بسیار مدل بسیار ابلهانه‌ای هست. متوجه هستم، من نمیخوام طرف اون رو بگیرم. من بگم نه متوجه هستم، منظورم نیست. منظورم اینه که به هر حال این گروه ها شناخته شده بودن برای دولت‌های خارجی. متوجه هستم اگر که اون قرار بود بمونه که بعد از 20 سال دوباره کشور برنمیگشت دست طالبان. متوجه منظورتون هستم. میخوام ببینم این گروه‌های سیاسی که ما مد نظرمون هست تا چه اندازه به عنوان مشاور ارشد یک سازمان عمده بین‌المللی شما فکر می‌کنید این گروه‌های سیاسی رو اصلاً دولت‌های مختلف می‌بینن، از در رادار این کشورهای خارجی ابرقدرت هستن؟ برخیشون هستن، برخیشون نیستن، برخیشون دارن به هر حال توانایی خودشون رو بیشتر نشون میدن. اون چیزی که الان من اگه واقعا بتونم توصیه به این دوستان بکنم این هستش که با نهایتاً با نمیدونم این تلویزیون رفتن شما مؤثر نمیشید. گروه سیاسی نمیتونه اون چیزی که اینجا بهش میگن تاکینگ هد باشه. گروه سیاسی باید گروهی باشه که مثلا اگر که فردا بهش میگی آقا برو میدون تجریش ببینید این اتفاق افتاده یا نه، بتونه این کار رو بکنه. گروه سیاسی باید گروهی باشه که بتونه 2 تا کار در داخل ایران بکنه، بتونه در خارج ایران
چه میدونم یه تظاهرات بذاره، بتونه در خارج ایران بره با کنگره این کشور، دولت اون کشور مذاکره بکنه، لابی بکنه. این کارهایی هستش که گروه سیاسی باید بکنه. گروه سیاسی فرق داره با تاکینگ. میگم بعضی از گروه‌های سیاسی ما در این مسیر قدم برداشتن، کارهای خوبی کردن، در داخل کشور دارن سازماندهی میکنن. برخی هم خیلی در این مسیر قدم بر نداشتن. اون کسایی که در این مسیر قدم برداشتن، من امیدوارم که حالا بیشتر بتونن این کارو بکنن. خوب استش که مردم ما ایرانی خارج کشور از اونها حمایت بکنن، به لحاظ مالی، به لحاظ سیاسی، به لحاظ تبلیغاتی، یعنی که اونها بتونن بهتر این کار رو بکنن. اون کسانی هم که در این مسیر هنوز قدم بر نداشتن، خب اونا واقعا باید تو این مسیر قدم بردارن دیگه. توی تلویزیون رفتن و صحبت کردن، گروه سیاسی رو ممکنه که به صورت بادکنکی باد بکنه، منتها نهایتاً کاری از دستش بر نمیاد. گروه سیاسی نهایتاً قدرتش از این هستش که بتونه در روی زمین، حالا این زمین میتونه داخل کشور باشه، میتونه خارج کشور باشه، یک کاری رو پیش ببره. یک دنیا از شما سپاسگزارم سعید قاسمی نژاد که در این روز یک شنبه با ما از نیویورک صحبت کردید. وقتتون بخیر.